دختر 24 ساله یک شب تابستانی از خانه خارج شد و دیگه هرگز برنگشت. 3 روز بعد خودروی اون در یک حاشیه جاده متروکه پیدا شد، اما نه اثری از خودش به جا گذاشته بود و هیچ سرنخی وجود نداشت که چه اتفاقی واسش افتاده. پلیس تصور میکرد با یه پرونده ساده ناپدید شدن روبروه، اما چیزی که در ادامه کشف شده بود یکی از پیچیده ترین پرونده‌های چندین سال 1405 رو رقم میزد. در این ویدیو میخوام قدم به قدم تمام جزئیات این پرونده مرموز رو با هم بررسی بکنیم. نام اون نازنین بود، دختر 24 ساله‌ای که در یکی از شهرهای بزرگ ایران زندگی میکرد. اون دانشجوی کارشناسی ارشد بود و در کنار تحصیلش در یک شرکت خصوصی به صورت پاره وقت هم کار میکرد. دوستاش اونو فردی آروم، محتاط و خیلی کاری میدونستن. هیچکس تصور نمیکرد که زندگی اون به طور مرموزی به پایان برسه. روز 18 مرداد 1405 نازنین طبق معمول از محل کارش خارج شد. ساعت حدودای 7 عصر بود. دوربینای شهری اونو در آخرین لحظه‌ای ثبت کردن که وارد خودروش داشته میشده، اما بعد از اون همه چیز وارد ابهام شده بود و هیچ کس هیچ خبری ازش نداشت. وقتی نازنین تا نیمه شب وارد خونه‌شون نشد، خانواده اون نگران شدن. تماس‌های مکرری که بی‌پاسخ مونده بود و تلفن همراه اون خاموش شد. صبح روز بعد خانواده‌اش اون موضوع رو به پلیس اطلاع دادن. در ابتدا تصور می‌کردن که یه حادثه‌ای رخ داده، اما بررسی اولیه نشون میداد که هیچ نشونه‌ای از تصادف یا بستری شدن تو بیمارستانی وجود نداره. روز دوم دوباره بدون نتیجه سپری شد، تا اینکه روز سوم یه تماس عجیب همه چیزو تغییر داد. یک کشاورز محلی گزارش خودرویی که کنار جاده بود و گزارش داده بوده، خودرویی که متعلق به نازنینه. پلیس سریعا وارد عمل میشه و به اونجا اعزام میشه. در ظاهر خودرو سالم بوده، اما داخل اون چند تا نکته عجیبی وجود داشته. کیف دستی نازنین روی صندلی بوده، گوشی تلفن اون وجود نداشته، آثار درگیری خفیفی وجود داشته و یکی از گوشواره‌های نازنین کف خودرو بوده. کارشناسای صحنه جرم سریعا وارد عمل میشن و اونجا اطلاعاتی رو جمع و جور میکنن. اثر انگشتای مختلفی اونجا پیدا میکنن، اما اثر انگشت یه فرد ناشناس بیشتر جلب توجه پلیسا شده بود. اثر انگشتی که به هیچ یک از اعضای خانواده اون متعلق نبوده و کاملا فرق میکرده. بعد از بررسی تلفن همراه نازنین متوجه میشن که یه شخص ناشناسی چند مرتبه باهاش تماس گرفته. تو بررسیایی که نشون میدادن قبل از اینکه نازنین ناپدید بشه چند تا تماس ناشناس با تلفن همراه اون گرفته شده. شماره تلفن متعلق به یه مرد 32 ساله بوده. اون ابتدا ادعا میکرد که این فقط یه آشنایی قدیمی بوده، اما تناقض‌های متعددی که زیاد وجود داشت باعث این شد که پلیس تحقیقات بیشتری رو انجام بده. بررسی‌های دوربین ترافیکی نشون میده که خودروی همین مرد شب حادثه در نزدیکی محل حادثه بوده. فشار تحقیقات رو زیاد میکنن، اما هنوز مدرک قطعی وجود نداشته. در ادامه تحقیقات پلیس بالاخره موفق میشه داده‌های حذف شده تلفن همراه مظنون رو بررسی بکنن و اطلاعاتش رو برگردونن. در میان این فایل‌ها نشون میده که اختلافات زیادی بین این مرد و نازنین وجود داشته. کشف این پیام‌ها یه نقطه عطفی بوده توی پرونده نازنین. پس از بازجویی طولانی سرانجام مظنون اعتراف کرد که در جریان یه درگیری شدید حادثه مرگباری رخ داده. پرونده‌ای که هفته‌ها همه رو گیج کرده بود بالاخره به نتیجه رسیده بود. پرونده نازنین یادآور این حقیقت تلخی هستش که گاهی خطر از جایی میاد که کمترین انتظار رو از اون باید داشته باشی. نظر شما چیه؟ آیا از همون اول ابتدا به مظنون شک کرده بودی؟ نظرات خودتون رو تو بخش کامنت ها واسه من بنویسید و اگه دوست داشتید داستانهای جنایی و رازآلودی رو بیشتر ببینید چنل منو سابسکرایب بکنید و به دوستاتون معرفی بکنید.